درود خدمت شما شنوندگان عزیز رادیو رشدینو. پس ایمان از شنیدن پدید می آید و کلام ما پیام مسیح است. با مجموعه برنامه های رشدینو همراه ما باشید. انسان چگونه میتونه داوری بکنه و درباره دیگران حکمی صادر بکنه زمانی که خودش محکوم هست؟ در رومیان فصل 2 آیه 1 و اما ای آدمی تو کیستی که درباره دیگران قضاوت میکنی؟ هر که باشی هیچ عذری نداری، زیرا وقتی تو دیگران را محکوم میکنی و در این حال همون کاری را که آنها انجام میدهند انجام میدهی، خودت را محکوم میکنی. و همجور که در انجیل متی باب 7 میخونیم، میگه درباره دیگران قضاوت نکنید تا مورد قضاوت قرار نگیرید. همانطور که شما دیگران را محکوم میکنید، خودتان نیز محکوم خواهید شد. با هر پیمانه‌ای که به دیگران بدهید، با همان پیمانه عوض خواهید گرفت. چرا پرکاهی را که در چشم برادرت هست میبینی، ولی در فکر چوب بزرگی که در چشم خود داری نیستی؟ یا چگونه جرأت میکنی به برادر خود بگویی اجازه بده پرکاه را از چشمت بیرون آورم، حال آنکه خودت چوب بزرگی در چشم داری؟ ای ریاکار، اول آن چوب بزرگ را از چشم خود بیرون بیاور، آنگاه درست خواهی دید که پرکاه را از چشم برادرت بیرون بیاوری. و چقدر به وضوح میبینیم که کلام خدا برای ما داره توضیح میده که همیشه خود رو از دیگران پایین تر ببینیم و دیگران رو از خود بالاتر ببینیم. خیلی وقتا ما دلیل این که نگاهمون به بیرون از خودمون هست، بر این که فراموش میکنیم که خودمون چقدر ضعف داریم، چقدر کمبودهای زیادی در زندگیمون، نه تنها از نظر جسمانی بلکه از نظر روحانی دارا هستیم. و این رو همیشه خوب هست که بیاد بیاریم که ما کجا هستیم و چگونه وارد این دنیا شدیم و چگونه رشد کردیم، چگونه تربیت شدیم، و دیگران رو در واقع اونجوری نگاه کنیم که عیسی مسیح به اونها نگاه میکرد. عیسی مسیح موقعی که او رو بر روی صلیب کردن و او رو شکنجه کردن و کشتن، در آخرین لحظات به خداوند گفت خدای اینها رو ببخش چون نمیدونن دارن چی کار میکنن. و ما هم بیاییم به دیگران اینجوری نگاه کنیم و اونها رو ببخشیم، چون واقعا اگر که اونها نسبت به ما رفتاری ناشایست دارند، اونها رو ببخشیم و به خداوند بگیم خدای اونها رو ببخش چون واقعا نمیدونن دارن چی کار میکنن. در رساله عبرانیان باب 12 آیه 25 میخونیم، میگه مراقب باشید که از شنیدن صدای او که سخن میگوید روی نگردانید، یعنی صدای روح القدس، صدای خداوند که با ما سخن میگه، با قلبمون سخن میگه. آنها که از شنیدن سخنان کسی که بر روی زمین سخن میگفت سر بازدنند یا باز زدند، به کیفر خود رسیدند. پس ما اگر از گوش دادن به آن کسی که از آسمان سخن میگوید روی گردانیم، دچار چه کیفر شدیدتری خواهیم شد. و کلام خدا در واقع کلام آسمانی هست که با ما صحبت میکنه و اون رو کلام رو بایستی هر روز بخونیم و دربارش فکر کنیم، و نه اینکه مثل بعضی از گروه ها فقط یک آیه‌ای رو بکشیم بیرون و بخوایم با اون آیه رفتارهای خود رو توجیه کنیم. ما میتونیم به راحتی سر وجدان خود کلاه بذاریم و وجدان خود رو راضی کنیم و با آیاتی و مثالهایی و حتی از نظر علمی تحقیقاتی رو برای خودمون استفاده کنیم و بعد بیایم بگیم که خب بر این اساس من میتونم این کار رو انجام بدم و خود رو دچار گمراهی و فریب بکنیم و به قول خودمون با گذاشتن کلاه شرعی به سرمون بیاییم و خودمون رو فریب بدیم، به جای اینکه حقیقت رو ببینیم، به جای اینکه به کلام خدا بچسبیم
و واقعا اون چیزی که در وجودمون هست، واقعا اون چیزی که خداوند در کلام خودش میگه، اون رو نادیده بگیریم و بیاییم برای خودمون دلیل بیاریم و از یک سری آیات استفاده کنیم و بعد هم هر کاری رو که دوست داریم انجام بدیم. خداوند در داوری خودش کامل هست. به هیچ عنوان خداوند هیچ چیزی رو از نگاه تیزبین خودش دور نمی کنه و همه چیز رو در واقع در نظر می گیره و مو رو از ماست بیرون می کشه. در حقیقت ما در عیسی مسیح نجات رو دریافت کردیم و عیسی مسیح همیشه در سمت راست خدای پدر برای ما دعا می کنه و با روح خودش، روح القدس عزیز، ما رو هدایت میکنه. ولی ما همیشه بایستی این رو بدونیم که شریر هم همچون شیری قرآن در پیرامون ما میچرخه که ما رو بفریبه و ما رو از دست پرقدرت خداوند بگیره. درسته که شریر پیروز نمیشه، ولی ما هم بایستی با خداوند همکاری کنیم، با کار روح القدس همکاری کنیم که در این لغزش نیفتیم و فریب شریر رو نخوریم. با مجموعه برنامه‌های رشدینو همراه ما باشید. رشدی نو، برنامه ای برای تولدی نو. ما در گناه آزاد نیستیم و در نجات خود با عیسی مسیح از گناه آزاد هستیم، ولی در گناه آزاد نیستیم. ما نمیتونیم هر کاری رو انجام بدیم، ولی در حقیقت با کار روح القدس این رو یاد میگیریم و تعلیم میگیریم که از گناه آزاد باشیم و در واقع یوغ بندگی رو که خداوند دربارش صحبت میکنه، عیسی مسیح که میگه یوغ من رو بر گردن خود بگیرید و از من پیروی کنید، یعنی این که احکام خداوند رو باید نگه داریم. ما اراده خداوند رو اگر بخوایم نگه داریم، باید احکام خدا رو نگه داریم. ما در هر چیزی میتونیم آزاد باشیم، فقط در گناه آزاد نیستیم و نمیتونیم احکام خدا رو بشکنیم. و همجور که در اول پتروس باب 2 آیه 16 میخونیم، مثل افرادی که کاملا آزاد هستند زندگی میکنیم، ولی نه اینکه کسانی که در بیبندوباری آزاد هستند. ما قوانین خداوند رو نگه می‌داریم و قوانین اجتماعی رو همچنین نگه می‌داریم، چون قوانین اجتماعی هم بر اساس کلام خدا هست و خداوند به ما میگه باید از حاکمان خودمون فرمان برداری کنیم و احکام جامعه رو نباید بشکنیم. ما نباید قوانین اجتماعی رو زیر پا بذاریم و مثل خیلی از گروه‌های سیاسی که در واقع مبارزه میکنن، نباید با دولت ها مبارزه کنیم، بلکه اجازه بدیم خداوند این کار رو بکنه و خداوند این کار رو خواهد کرد. خداوند با ظالمان خواهد جنگید و اونها رو از قدرتی که بهشون داده استفاده میکنه برای جلال خودش، ولی برای یک زمان مشخص. پس این خیلی مهم هست که ما این رو بدونیم که ما به عنوان ایمانداران و مسیحیان نیازی نیست که وابسته به گروه‌های سیاسی خاصی باشیم یا اینکه بخوایم در واقع با دولت و قوانین اجتماعی بجنگیم، حتی مگر اینکه قوانینی که برخلاف کلام خدا هست ما میتونیم در مقابل اونها بایستیم. و اگر که داره در جامعه قتل میشه، اگر داره در جامعه سخت جنین میشه که خودش قتل هست، اگر داره در جامعه زنا میشه، در جامعه دروغ هست، دزدی هست، میتونیم برای اینها وایستیم و دعا کنیم و از افراد مختلف در جامعه بخوایم که برای این مسئله بایستن، ولی نه اینکه بخوایم با حکومت و دولت مردان یک جامعه بخوایم بجنگیم.
و همچنین ما تنها کسی که بایستی بهش حساب پس بدیم خداوند هست. پس ما باید در آزادی کامل با خدا زندگی کنیم و نگران این نباشیم که من بایستی به فلانی چه حساب پس بدم یا این در واقع در رابطه من با خانواده من چی میشه، با دوستان من چی میشه. ما تنها کسی که بهش حساب پس خواهیم داد خداوند هست و نگران هیچ چیز دیگری نباشیم و از این خوشحال باشیم که ما نجات رو داریم. هیچ چیزی مهمتر از نجات ما ایمانداران نیست. ما در حقیقت درست در این جامعه و در دنیای مادی چند روز زندگی میکنیم، ولی اون حیات جاودانی رو که با خداوند داریم، اون باید باعث شادی ما باشه و اون چیزی هست که هیچ وقت نبایستی ناامید بشیم و تا آخر برای خدا بایستیم و این رو بدونیم که تنها داور خداوند هست و تمام توجهمون به این باشه که آیا ما اونجوری که خداوند میخواد زندگی میکنیم یا نه، و دیگران رو اگر دیدیم اونها اونچنین زندگی نمیکنند بیاد بیاریم که نگاهمون رو باید برگردونیم به خودمون و ببینیم آیا ما اونچنین داریم زندگی میکنیم. و به قول لقمان حکیم که میگه ادب از که آموختی؟ از بیادبان. ما میتونیم از اونها یاد بگیریم، هشداری باشن برای ما که ما اونگونه زندگی نکنیم و برای اونها در خلوتمون دعا کنیم، ولی اونها رو داوری نکنیم. مطمئناً هیچ شکی نیست که وقتی نامه پولس در کلیسای روم خوانده میشد، بسیاری از این که پولس پرستش بت‌ها، همجنس بازی و خشونت رو محکوم میکنه، سر خود رو به علامت تایید میجنبوندند. اما شنوندگان چقدر تعجب میکردن وقتی پولس پس از این سخنان خطاب به آنها میگفت شما هم به همین بدی هستید. پولس میخواست نکته ای رو تأکید کنه که مهمترین اصل برای درک انجیل هست، یعنی اینکه هیچ کس آنقدر نیک نیست که بتواند خود را نجات دهد. همه ما در کل، همه نسل بشری، اگر بخواهیم از مجازات در امان باشیم و تا ابد با مسیح زندگی کنیم، باید کاملا به فیض خدا اتکا داشته باشیم. هیچ راهی به غیر از مسیح وجود ندارد. و همچنین وقتی با مشاهده گناهان رایج در جامعه به خود حق میدیم که عصبانی بشیم، باید مراقب باشیم. ما باید بی پرده علیه گناه سخن بگیم، اما باید این کار رو با فروتنی انجام بدیم. اغلب گناهانی که آشکارا در دیگران میبینیم گناهانی هستند که در ما نیز ریشه دوانیده. اگر با دقت به خودمون بنگریم، ممکنه متوجه بشیم که ما مرتکب همون گناهان میشیم، اما به شکلی که برای جامعه خوشایندتر هست. مثلا کسی که از دیگران بدگویی میکنه، ممکن از کسانی که درباره خودش بدگویی میکنه انتقاد بکنه. پس خیلی مهم هست که وقتی ما بدی رو یا از کسی انتقادی میکنیم یا او رو داوری میکنیم، فوری نگاهمون رو برگردونیم به خودمون و بگیم که خب حالا خودت چی کار هستی؟ خودت کی هستی؟ آیا خودت این کارا رو نمیکنی؟ آیا خودت کارهای حتی بدتر از این رو نمیکنی؟ و این دقیقاً باعث میشه که ما تربیت بشیم و به جای داوری برای خودمون این رو زنگ خطری بذاریم که باعث تربیت ما در عیسی مسیح باشه. پس در اینجا همه شما عزیزان شنونده رادیو رشدینو رو به خداوند میسپاریم و دعا میکنیم که همه ما بتونیم هر روز در خداوند رشد کنیم، بنا بشیم و از اون چی که ما رو از حقیقت انجیل و حقیقت کلام خدا دور میکنه، خداوند ما رو حفاظت کنه و همیشه از شریر و حملات اون در امان نگه داره. آنچه شنیدید برنامه‌ای بود از رادیو رشدینو. لطفاً از طریق شبکه‌های اجتماعی با تایپ فارسی رشدینو با ما همراه باشید و با نظرات و پیشنهادات خود باعث رشد و برکت ما شوید. آدرس ایمیل ما
rushdino@gmail.com، شماره تماس ما 201-818-869-4633. تا برنامه دیگر در پناه خداوند عیسی مسیح باشید و بدانید که او هر روز تا آخر زمان با ماست.